سلام، شیرین هستم. به کانال من خوش اومدید. اومدم خدمتتون برای بافت حاشیه رومیزی. من اینجا 2 موتیف بافتم و برای بافت حاشیه ما باید کارمون رو از مابین 2 گل شروع کنیم. در ابتدا شما باید نخ رو به این صورت حلقه کنید دور انگشتتون و این نخ رو بکشید به سمت نخ رو زیر قرار بدید و با قلاب نخی که زیر هست رو بکشید بیرون به این صورت و گره بزنید به این شکل. قلاب رو بکشید بیرون، یه گره بزنید. ما الان اینجا حلقه‌ای که داریم نگه می‌داریم. از بین 2 گلمون کار رو شروع می‌کنیم، از بین اتصال 2 موتیفمون. 1 2 3 4 تا پای بلند پای دوب رو رد میکنم. روی پنجمی قلاب رو میبرم داخل و این حلقه رو که داشتم از اینجا میکشم بیرون به این شکل. این میشه شروع کارمون. 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و توی همین نقطه‌ای که من قلاب رو داخل برده بودم 2 تا پای دوب میزنم. 1 و 2. این الان اینجا شد 3 تا پای دوبل. 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 و ما بین این قسمت این پایه ها و این پایه های 7 9 تا پایه ساده میزنم. پایه ساده به این شکله که قلاب رو نخ رو میندازم دور قلاب. اینجا توی این فضا قلاب رو میبرم زیر زنجیره ها، میکشم بیرون و 9 تا از این 3 تا رو با هم یکی میکنم. 9 تا از این پایه ها به این صورت توی این قسمت میزنم. 2 3 4 5 6 میتونید با دستتون جابجاش کنید. 7 8 و 9. 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و اینجا این 2 تا پایه 7 رو رد میکنم. روی سومین پایه 3 تا پایه دوبل میزنم. 1 2 3 4 تا زنجیره. 1 2 3 4 دوباره روی پایه 7 بعدی 3 تا پایه دوبل. 1 2 3 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 و 9 تا پایه ساده مجدد اینجا تو این فضا، مثل اینجای قبلی که انجام دادم. توی این فضا اینجا هم همینجا. یک 2 3 4 5 6 7 8 و 9.
الان من اینجا رسیدم به، چون از وسط این دوتا گل شروع کردم، رسیدم به کنج کار. 7 تا زنجیره میزنم، 5 6 7. 1 2 3 4 تا پای دوبلمو میشمارم، روی پنجمین پای قلابم برم داخل و 3 تا پای دوبل میزنم. 1 2 3 4 تا زنجیره، 2 3 4. از این ور دوباره 5 تا رو میشمارم، 4 تا رو میشمارم، 1 2 3 4. روی پنجمین دوباره 3 تا پای دوم میزنم. 1 2 3. خب ببینید اینجا الان کنج کارمونه. همین بافتی رو که من تا حالا داشتم ادامه میدم تا برسم دوباره به اول کار. یعنی الان 7 تا زنجیره میزنم، اینجا 9 تا پای ساده میزنم و به همین صورت میبافم تا برمیگردم دوباره به اینجا، به وصلش که رسیدم برمیگردم خدمتتون. خب من این دور رو بافتم تا رسیدم به این قسمت که این دوتا موتیف ها به هم وصل شدن. وقتی که این 9 تا پای ساده رو شما بافتید، باید برای شمارش این قسمت کنج این گلی که دارید از اینجا 5 تا 4 تا رو بشمارید. 1 2 3 4. روی پنجمی قلابتون رو ببرید داخل به این شکل اینجا. بعد از اینکه 7 تا زنجیره رو زدم، 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5. اینجا قلاب رو میبرم داخل و 3 تا پایه دوم میزنم به این شکل. 2 3. ببینید محل تلاقی و یا اتصال این دوتا گلا به هم دیگه، شما برای این گل دوم، این یکی گل از اینجا باید گلتون رو که بشمارید و پایه رو بزنید. برای این یکی از اینجا شروع کردید، از این قسمت پایه ها رو شمردید و این رو یادتون باشه که بین دوتا گل فاصله این پایه و این پایه 3 زنجیر است. 1 2 3. 3 تا زنجیره میزنیم. اینجا 4 تا زنجیره داشتیم که خودش یه پای دوبل حساب میشد. داخل 4مین زنجیره قلاب رو میبریم داخل و بست میزنیم. اینجا ردیف اول ما تمام شد. حالا دوباره 4 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 و روی پایه هامون پایه دوبل میزنیم. 1 2. ببینید روی هر کدوم از اینها ما یه دونه پایه دوبل داریم، 3 تا پایه دوبل داریم و مجدد 7 تا زنجیره، 4 5 6 7. خب رسیدیم به اینجا که ما 9 تا پایه ساده داشتیم. این پایه های ساده در اصل پایه آناناسی ما رو تشکیل میدن. برای آناناس ما باید به هر چی ردیف میریم بالاتر یه دونه از این ور یه دونه از این ور کم میکنیم تو هر ردیف تا به ردیف آخرمون که رسیدیم کلا یه دونه پایه ساده داشته باشیم. الان اینجا ما 9 تا پایه ساده بافتیم، از هر طرف یه دونه کم میکنیم و 7 تا پایه ساده میبافیم. ببینید اینجا این پایه اولمون رو در نظر نمیگیریم، ما بین این و پایه بعدی قلاب رو میبریم داخل. 1 ما بین پایه ها قلاب رو میبریم داخل. 2
3 4 5 6 و 7. خب ببینید بچه ها، ما الان یه دونه از این ور فاکتور گرفتیم، یه دونه هم از این آخری رو نمی بافیم، اینجا رو نمی بافیم، این قسمت این داخل رو نمی بافیم. یه دونه از اینجا فاکتور گرفتیم، یه دونه از اینجا. 9 تا پایه ساده داشتیم، الان اینجا 7 تا پایه ساده داریم. این پایه آخرم رو نمی بافیم. 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 روی پایه های قبلیمون، پایه دوبلای قبلیمون. ببینید اینجا الان این پایه اولمون که بخواد روش زده بشه، این بغلش ببینید اینجا پایه زده میشه، حساب میشه. اینجا یه پایه دوبل زدیم، اینجا یه دونه میزنیم، اینجا هم یه دونه. الان اینجا ما 3 تا پایه دوبل داریم. 3 تا زنجیره، 3 اینجا تو این فضا قلاب رو میبریم داخل، یه دونه پایه دوبل میزنیم، 3 تا زنجیره و دوباره اینجا روی پایه دوبل قبلیمون پایه دوبل میزنیم. 1 2 و 3. پس ببینید اینجا ما 3 تا زنجیره داشتیم، یه پایه اضافه کردیم با فاصله 3 تا زنجیره با پایه های قبلی. 7 تا زنجیره داریم میرسیم به کنج کارمون، به اینجا که 9 تا پایه ساده داشتیم 7 تا میزنیم، یعنی اولی رو در نظر نمیگیریم. اولین پایهش میشه قبلش که ما نمیبریم قلاب رو داخل، بین اون دوتا این پایه و پایه بعدی رو قلاب رو میبریم داخل. 7 تا پایه ساده میزنیم. 1 2. ببینید بچه ها بین پایه ها اینجا این پایه ها رو در نظر بگیرید، ما بینش یه فاصله است. 3 4 5 6 و 7. هفت تا زنجیره روی پایه های قبلیمون، 3 تا پایه دو، سه تا زنجیره اینجا بین این دو تا پایه هامون که 3 تا زنجیره داشتیم، 4 تا زنجیره داشتیم، 2 تا پایه دوبل اضافه میکنیم، 1 2 3 تا زنجیره. ما اینجا داریم کار رو اضافه میکنیم چون به کنج کار رسیدیم و مجدد تو همین فضا یه پایه دوبل دیگه به این شکل، 1 2 3 تا زنجیره و روی پایه دوبلای قبلیمون دوباره تکرار. بسه. ببینید الان ما اینجا کنج کار رو داریم، اینکه 7 تا پایه ساده آناناسیمون رو زدیم، این پایه ها هم که روی قبلی ها زده شده، اینجا 3 تا زنجیره
یه پای دوبل، 3 تا زنجیره، یه پای دوبل و 3 تا زنجیره و بافتمون رو ادامه میدیم. به همین صورت بافت رو ادامه میدیم تا برمیگردیم و میرسیم به اول بافت. برمیگردم خدمتتون. خب رسیدیم به آخر ردیف دوم بافتمون، دوربافی حاشیه. این 3 تا پای ببینید اینجاییم الان و جاییه که میخوایم به نقطه شروعمون برسیم، شروع ردیف دوممون. 3 تا پای دوبل رو که زدیم 3 تا زنجیره میزنیم، یه پای دوبل اینجا اضافه میکنیم، سه تا زنجیره روی 4مین زنجیره نقطه شروعمون قلاب رو میبریم داخل و نخ رو میکشی بیرون. پس تو ردیف دوم ما بین بافتمون این قسمت های 7 و این قسمت هایی که موتیف ها به هم وصل شده پایه اضافه کردیم قسمت ها و جاهایی که کنج کارمونه 2 تا پایه اضافه کردیم، اینجا و اینجا. میریم برای ردیف سوم. 1 2 3 4 تا زنجیره روی پای دوبل قبلمون پای دوبل میزنیم، سه تا پای دوبل داریم، 7 تا زنجیره میزنیم، اینجا 9 تا پای ساده ردیف اول داشتیم، بعد شد 7 تا تو ردیف بعدی، الان میشه 5 تا. اینجا ما بین پایه های سادمون اینجا قلاب رو میبریم داخل، 1 2 3 4 و 5 تا پایه ساده میزنیم، 7 تا زنجیره، 3 4 5 6 7 روی پای دوبلمون 3 تا پای دوبل مجدد میزنیم. بافتای قبلیمون همون شکلی بافته میشه، فقط ما بینش پایه اضافه میکنیم. سه تا زنجیره، اینجا بین این پایه ها و پایه‌ای که اضافه کردیم تو این فضایی پایه اضافه میکنیم، 3 تا زنجیره دوباره بین این بافتمون و این پایه‌ای که اضافه کرده بودیم ردیف قبلی پایه اضافه میکنیم، 1 2 3 تا زنجیره روی پایه های قبلمون رو دوباره میبافیم، 3 تا پایه دوبل، به این صورت شد. ببینید ما ردیف قبلی یه دونه اضافه کرده بودیم، اینجا یه دونه، اینجا یه دونه، اینجا اضافه کردیم، فاصلهش هم 3 تا زنجیره است، 7 تا زنجیره، اینجا 7 تا پایه ساده داشتیم، 5 تا میبافیم، 5. این یه دونه آخری رو نمیبافیم، چون که یه دونه هم از قبل از این اولیه نمیبافیم کم میکنیم پایه هامونو. ببینید الان اینجا 5 تا داریم، 1 2 3 4 5، 7 تا زنجیره، 7 روی پایه های قبلیمون رو میبافیم،
4 تا زنجیر اینجا میزنیم. رسیدیم الان ما به کنج کارمون. 1 2 3 4 تا زنجیره، یه پایه دوم اینجا اضافه کردم. اینجا توی این قسمت ما بین این پایه ها و این پایه که اضافه کرده بودم 1 2 3 4 تا زنجیره داخل این پایه 7 که زده بودم. پایه دوم میزنم، 3 تا زنجیره داخل همین پایه هفتمون، دوباره این بغلش این زیر میبرم و یه پایه دوبل دیگه میزنم. دارم برای کنج کارم بافتم رو اضافه میکنم. 1 2 3 4 بین این پایه هفتم و این پایه ستایی هم دوباره اینجا یه پایه اضافه میکنم. 1 2 3 4 روی پایه های قبلی بافتم رو دوباره ادامه میدم. ببینید کنجمون به این صورت شد. ردیف قبل 2 تا پایه داشتیم، یه دونه اینجا اضافه کردم، یه دونه اینجا. داخل این هفتم دوباره یه دونه 7 اضافه کردم. اینجا زنجیره ها 4 تاست، این 3 تاست، 4 تا. خب 3 تا پایه دوبلمون رو که زدیم به این صورت این بافت رو ادامه میدیم و تا میرسیم به اول بافت و برمیگردم برای ادامه بافت. خب ما تا اینجا 3 ردیف حاشیه رو بافتیم و الان رسیدیم به آخر ردیف سوم که میخوایم وصل کنیم به شروع بافتمون. اینجا 3 تا پایه‌مون رو میزنیم. سه تا زنجیره اینجا یه پایه دوبل اضافه میکنیم. اینجا هم یه پایه دوبل. 3 تا زنجیره و به اولین 4 تا زنجیره اولمون که یه پایه دوبل حساب کردیم به 4مین زنجیره 1 2 3 4 قلاب رو میبریم داخل و نخل رو میکشیم بیرون و بس میزنیم. اینجا این ردیف ما بافتش تموم شد. میریم برای ردیف بعدی. 3 تا زنجیره 4 تا روی پایه دوبلای قبلی پایه دوم میزنیم. هفت تا زنجیره. این 7 زنجیره ها کلا ثابته ولی از این پایه هامون پایه های سادهمون کم میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 اینجا 5 تا پایه ساده داشتیم. ببینید 1 2 3 4 5 3 تا میشه. کلا پایه هامون باید فرد باشه تو بافت آناناسی. اینجا توی این فضا 7 زنجیرمون که زدیم تو این فضا قلاب رو میبریم داخل. 3 تا نخل رو یکی میکنیم. 1 2 و بین بافتامون پایه هامون بافت میزنیم و 3 1 2 3 4 5 6 7 روی پایه های قبلی پایه دوبل.
4 تا زنجیر اینجا نیاز داریم. 1 2 3 4. اینجا بین این پایه ها و پایه‌ای که ردیف قبل اضافه کرده بودیم تو این فضا قلاب رو میبریم داخل، پایه اضافه میکنیم. 1 2 3 4. اینجا بین این 2 تا پایه ها فضای خالی داره، اینجا هم یه پایه اضافه میکنیم. 1 2 3 4. دوباره اینجا بین این پایه و این پایه ها تو این فضا قلاب رو بریم داخل، یه پایه اضافه میکنیم. به این صورت میشه. 1 2 3 4. روی پایه های قبلیمون پایه دوب میزنیم. کلا پایه ها دوبله به غیر قسمت های آناناسی که پایه ها ساده است. توی این قسمت اول یه پایه بود، بعد شد 2 تا، حالا شده 3 تا. اینجا رو ببینید، یه پایه، یه دونه اینجا اضافه شده، 2 تا، 1 2 3. 7 تا زنجیره و 3 تا پایه ساده. یه دونه آخری رو نمی بافیم، یه دونه هم از این قبل نمی بافیم. اینجا 1 2 3 4 5 6 7. به پایه قبلیمون بچه‌ها ببینید ما اضافه داریم میکنیم بافتامونو. پس اینجا الان ما رسیدم، الان ببینید به کنج کار، الان کنج بافتمونه. 1 2 3 4 تا زنجیره توی این فضا بین این پایه ها و این بافت قبلیمون، تو این فضا قلاب رو میبرم، یه پایه دوب میزنم، 4 تا زنجیره مجدد بین این پایه و این پایه تو این فضا قلاب رو میبرم، یه پایه دوب میزنم، 4 تا زنجیره، 4. اینجا بین این 2 تا پایه ها تو این فضا قلاب رو میبرم، یه پایه دوب میزنم، حالا 3 تا زنجیره میزنم، دوباره تو همین فضا که پایه قبلی ما زده بودم قلاب رو میبرم و یه پایه دوب میزنم، 1 2 3 4. بین این پایه و پایه بغلش که فضا خالی قلاب رو میبرم، یه پایه دوب میزنم، 1 2 3 4. بین این پایه و پایه های بعدی تو این فضا قلاب رو میبرم و یه پایه دوب میزنم، 1 2 3 4. روی پایه های قبلیم پایه میزنم، پایه دوب میزنم، 1 2 و 3 و بافتم رو ادامه میدم. ببینید من از وسط 2 تا گل بافت رو شروع کردم، از اینجا بافت رو شروع کردم، من نقطه اتصال 2 تا گل، یه دونه گل رو بالاش رو بافتم تا رسیدم به کنجش. بعد دیگه باقیش همش تکرارش بافت رو میبافید تا دوباره میرسیم به اول شروع بافتمون. فقط اینجا دقت کنید توی کنج بافت
اینجا این پایه های 7 دوباره روش 7 بافته میشه. ببینید این 7 این 7 این هم 7 که بینشون زنجیره ها 3 تاست. اینجا هم توی فضاها ما داریم پایه اضافه میکنیم. ردیف بعد اینجا یه پایه، اینجا یه پایه، اینجا یه پایه، اینجا پایه 7، اینجا یه پایه، اینجا یه پایه، اینجا یه پایه. پایه هامون رو هی اضافه میکنیم تا اینکه کنجمون درست وایسه. من این رو میبافم تا میرسم دوباره به اول بافتم و برمیگردم. بعد از این 3 تا پایه دو 4 تا زنجیر میزنیم توی این فضا. یه پایه دو، 1 2 3 4، اینجا هم یه پایه دو، 1 2 3 4، اینجا هم یک پایه دو. این صورت 4 تا زنجیر میزنیم، 2 3 4 و به اول بافتمون یعنی 1 2 3 4مین زنجیره اول بافتمون یه بس میزنیم. خب حالا ردیف قبلی رو با هم مرور میکنیم یه بار. اینجا اول یه پایه بود، بعد شد 2 تا، بعد شد 3 تا، یعنی شما توی ردیف 4 باید 3 تا پایه دوبل داشته باشید به غیر از این پایه هایی که تکرار شدن. و در کنج به غیر از این پایه هایی که تکرار شدن شما 2 تا پایه دوبل اینجا دارید، 2 تا پایه دوبل اینجا به صورت 7 دارید و 2 تا هم اینجا دارید، یعنی 1 2 3 4 5 6 تا پایه باید داشته باشید غیر از این پایه هایی که تکرار میشه. ردیف پنجم رو ادامه میدیم با هم. 4 تا زنجیره روی پایه های قبلیمون دوباره پایه دوبل میزنیم. حالا ما ببینید اینجا ما آناناسمون داره بسته میشه. این زنجیره های 7 تاییمون همون 7 تایی میمونه. 7 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 7. الان اینجا 1 2 3 تا پایه ساده داشتیم، یه دونش میکنیم اینجا ما بین این دو تا یه دونه قلاب میبریم داخل و یه دونه پایه میزنیم. یک 2 3 4 5 6 7 و مجددا 3 تا پایه دوبل. دو 3 4 تا زنجیره 4 بین این فضا اینجا یه پایه دوبل، 4 تا زنجیره اینجا تو این فضا یه پایه دوبل، 2 تا پایه‌مونه که زدیم 3 تا زنجیره میزنیم اینجا. دقت کنید اینجا 4 تا زنجیره بود، اینجا 4 تا زنجیره بود، اینجا 3 تا زنجیره است و تو این فضا یه پایه دوبل، 4 تا زنجیره توی این فضا یه پایه دوبل، 4 تا زنجیره روی پایه های قبلیمون دوباره پایه دوبل میزنیم. هفت زنجیره 6 7 اینجا یه دونه داخل این قلاب رو میبریم، یه دونه پایه ساده میزنیم. آناناس ما اینجا تموم میشه. 1 2 3 4 5 6 7
روی پایه های قبلیمون دوباره پایه دوم میزنیم. خب رسیدیم به کنج کارمون. 4 تا زنجیره توی این فضا، یه پایه دوبل، 2 3 4 تا زنجیره، اینجا دوباره یه پایه دوبل، 2 3 4، اینجا یه پایه دوبل، 1 2 3 4. رسیدیم پایین پایه 7مون. این پایه 7 دقیقاً کنج کارمونه. اینجا دقیقاً کنج گل ما این پایه 7. دقت کنید اینجا بین این پایه های 7 3 تا زنجیره کار شده، اینجاها 4 تاست. خب 4 تا زنجیره رو که زدم، اینجا میرسم به این پایه 7، یه پایه دو، 3 تا زنجیره مجدد توی همین فضا قلاب رو میبرم داخل. میخوام یه پایه 7 بزنم اینجا، یه پایه دو و 4 تا زنجیره مثل قبل توی این فضا، پایه دو، 4، یه پایه دو، 1 2 3 4، یه پایه دو، 1 2 3 4. روی پایه های قبلیمون بافتمون رو مثل قبل میبافیم، 3 تا پایه دوبل و همینطور ادامه میدیم تکرار کارمون تا دوباره میرسیم به اول بافت. خب رسیدیم به آخر بافتمون، آخر این ردیف قبلی که داشتیم میبافتیم. بعد از اینکه پایه دوبل آخرمون رو زدیم 4 تا زنجیره میزنیم و به اول شروع بافتمون وصل میکنیم. 1 2 3 تا زنجیره میشمونیم، روی 4 قلاب رو میبریم داخل و میکشیم بیرون و بس میزنیم. خب دور قبلمون رو که با هم بافتیم یک بار دیگه ما با هم مرور کنیم تو تعداد پایه ها. این قسمت های آناناس که هیچی، این قسمت های وسطشون باید به غیر از این دو سمتی که ما بافت ستایی پایه های ستایی رو داریم باید 4 تا پایه داشته باشیم. 1 2 3 4 تا پایه، 1 2 3 4 تا پایه، 1 2 3 4 تا پایه. توی قسمت های کنجمون هم این بافت های پایه های ستایی رو در نظر نگیرید. این بافت های تکمون 1 2 3 تا پایه دوبله، 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا که این دو تای وسط پایه 7. 1 2 3 2 تا پایه 7 داریم، 1 2 3. حالا میریم برای ردیف بعدمون. ردیف بعد این 4 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4. رو پایه های دوبل قبلیمون دوباره ادامه میدیم، 1 2 و میایم اینجا این قسمت رو چیزی نمی بافیم، میایم اینجا روی پایه های دوبل قبلیمون روی این قسمت این پایه دوبل اینجا ببینید، اینجا قلاب رو میبریم داخل و پایه دوبل میزنیم.
هیچ زنجیره بین پایه دوبل که بافتیم با پایه دوبل قبلی فاصله نداره. به این صورت میشه. در اصل شما این قسمتی که آناناس رو بافتید و 9 تا 7 تا پایه، 5 تا پایه، 3 تا پایه، یه دونه پایه، اینجا این گنبد رو شما میبندید به این شکل. خب 4 تا زنجیره، 4 تا توی این فضای پایه دو، تو فضاهای خالی پایه دوب بزنید با فاصله 4 تا زنجیره. اینجا پایه دو، اینجا پایه دو. کل ردیف فاصله بین پایه های دوب 4 تا زنجیره است. اینجا پایه دو، اینجا دو، 4 تا زنجیره. روی پایه های دوبل قبلیمون، 3 تای قبلیمون دوباره میبافیم. خب رسیدیم به این آناناس. ببینید این پایه رو که شما بافتید تموم شد. دوباره نخ رو میندازید و از بغل پایه دوبله که اینجا داریم پایه دوبل میبافید. 3 تا، به این شکل بافتمون به این شکل در میاد. 4 تا زنجیره، دوباره بین فضاها با فاصله 4 تا زنجیره پایه دوب میزنیم. اینجا الان کنج کاره، اینجاست کنج کارمونه. 4 پایه دوب میزنید، فضاهای خالیمون. اینجا دوباره پایه، رسیدیم به پایه های هفتمون. اینا پایه های هفتمونه که برای دقیقا کنجه. 4 تا زنجیره داخل پایه هفتمون، یه پایه دوبل، 3 تا زنجیره، دوباره داخل همین فضا یه پایه دیگه میزنیم. چهار تا زنجیره، یه پایه دوب، بین فضاهامون پایه دوب میزنیم. 1 2 4. فقط اون قسمتی که بافتمون 7 بافته شده 3 تا زنجیره داره، باقیش همش 4 تا زنجیره است. 4 تا زنجیره، پایه دو، 4 تا زنجیره روی پایه های ستایی قبلیمون. تا پایه دوم میزنیم و بافت رو ادامه میدیم، تکرار میکنیم تا برگردیم و برسیم به اول. خب رسیدیم به آخر این ردیفمون. یه بار دیگه این ردیفمون رو تموم میکنیم. 4 تا زنجیره میزنیم، 4
توی این فضا 1 پایه، 2 4 تا زنجیره و به این پایه 4 تا زنجیره اول که خودش یه پایه دوت حساب میشه 1 2 3 به 4مین زنجیره قلاب رو میبریم داخل و یه بست میزنیم. این ردیف تموم شد. یه بار دیگه با هم تعداد پایه ها رو مرور میکنیم. اینجا ببینید ما الان اینجا که بافت آناناسی داشتیم، این بالاش به شکل گنبد بسته شد. ما بین این گنبد ها باید 1 2 3 4 5 تا پایه بافته باشید. 1 2 3 4 5 تا پایه، 1 2 3 4 5 تا. و این قسمت که کنج کارمون هست اینجا باید به غیر از این پایه های ستاییمون 1 2 3 4 تا پایه تکی داشته باشید. یه 2 تایی باشه. پایه 7 1 2 3 4 تا تکی، پس میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا پایه هم تو این ردیف برای کنجمون باید داشته باشیم. الان دیگه میریم ردیف آخرمون رو ببافیم. دور آخر کارمونه. چه شما یه دونه از این موتیف ببافید میتونید همین دور بافی رو براش انجام بدید، چه 10 تا از این موتیف ببافید برای رومیزی باز هم همین دور بافی براش انجام میشه. برای ردیف آخر یه زنجیره میزنید، 4 تا زنجیره میزنید، 1 2 3 4، 3 تاشو میشمرید، 1 2 3. توی سومین زنجیره قلاب رو میبرید داخل. ما اینجا میخوایم پیکوت بزنیم به این شکل. قلاب رو میبرید داخل، قلاب رو میکشید بیرون و از زنجیری که داشتید میکشید بیرون و پایه ساده میزنید. قلاب نخ رو میندازید دور قلاب. این شروعمون که هیچی، اینجا بین این پایه و پایه بعدی قلاب رو میبرید داخل، قلاب رو میکشید، نخ رو میکشید بیرون، 3 تاشو یکی میکنید و نخ رو میدازید روی قلاب. دوباره اینجا هم همین کار رو میکنید، 3 تا رو یکی میکنید. پس در نقطه شروع یه زنجیره زدیم، 4 تا زنجیره زدیم، یکیش که پایه حساب میشه، 3 تا زنجیره رو پیکوتش کردیم، به این صورت گردش کردیم و 2 تا پایه ساده روی این 2 تا پایه ها زدیم. نخ رو دوباره میندازیم روی قلاب. این 3 تا پایه رو در نظر میگیریم. اینجا این قسمتی که این 2 تا به هم وصل شدن، قلاب رو میبریم داخل، نخ رو میکشیم بیرون، 3 تا رو یکی میکنیم، مجدد نخ رو میندازیم دور قلاب. اینجا 3 تا رو یکی میکنیم، نخ رو میندازیم روی قلاب. اینجا نخ رو میبریم داخل و 3 تا رو یکی میکنیم. اینجا هم یه پیکوت میزنیم. 1 بعد از اینکه بافتمون رو بافتیم، پایه سادمون رو بافتیم، 1 2 3 تا زنجیره میزنیم داخل زنجیره اول. ببینید 1 2 3. اینجا که زنجیره اول قلاب رو میبریم داخل، نخ رو میکشیم بیرون و از اینجا میاریم بیرون. ببینید یه پیکوت ما الان اینجا داریم، یه پیکوت اینجا داریم و ما بین اینها هم 1 2 3 4 5 تا پایه ساده داریم. این زنجیره اول هم یه پایه ساده حساب میشه که میشه 6 تا. پس 6 تا پایه ساده داریم و 2 تا پیکوت. داخل این فضا اینجا 3 تا پایه ساده میزنیم، نخ رو میبریم داخل، میکشیم بیرون، 1 2 3. یه پیکوت میزنیم، 1 2 3 تا زنجیره میزنیم داخل اولین زنجیره، قلاب رو میبریم داخل و از داخل حلقه میکشیم بیرون و نخ رو میدازیم روی قلاب. مجدد اینجا تو همین فضایی که زده بودیم 3 تا پایه ساده دیگه میزنیم به این صورت. 2
و 3. به این شکل شد. یه پیکوت اینجا، یه دونه اینجا بالای این گنبدمونه و هر کدوم این فضاهای خالی هم 6 تا پایه ساده میزنیم که وسطش یه دونه پیکوت داره. ببینید الان این پایه ساده رو زدیم دوباره اینجا تو این فضا 1 2 3 تا پایه ساده 1 2 3 تا زنجیره داخل اولین زنجیر قلاب میبریم داخل و میکشیم بیرون و مجدد 3 تا پایه ساده 2 3 به این شکل. این دو آخر کارمون دوربافی کارمونه و مجدد ادامه میدیم 2 3. دوستان من این رو به همین شکل میبافم تا میرسم به کنج کار که رسیدم. خب الان رسیدم به اینجای بافتای پای بلند پای دوبلم، یعنی رسیدم به اینجا. الان اینجا پیکو تمام میزنم 3 روی پایم اینجا یه پایه 2 پیکوتم رو که زدم اینجا قبل از این پایه اینجا یه پایه اینجا یه پایه روی پایه هامون پایه ساده میزنیم اینجا یه پایه اینجا و اینجا 1 2 3 1 2 3 همین رو ادامه میدم تا آخر. پس ببینید اینجا تو این فضاهای خالی 3 تا پایه ساده میزنید، یه پیکوت میزنید، 3 تا پایه ساده، دوباره 3 تا، یه پیکوت، 3 تا پایه ساده. به اینجا که میرسید 3 تا پایه ساده، یه پیکوت، 3 تا پایه ساده، پیکوت رو اینجا اول میزنید، بعد روی این پایه یه پایه ساده، روی این یکی 3 تا پایه ساده، بعد اینجا روی هر کدوم از اینا یه پایه ساده میزنید، بعد پیکوتو میزنید. تو این قسمت شما باید قبل بعد از این پیکوتاتون رو بزنید. توی این قسمت فضاها وسطش باید پیکوتتون رو بزنید، یعنی 3 تا پایه میزنید، پیکوت میزنید، 3 تا پایه میزنید. تا آخر بافتمون همینه. 1 2 3 اگه جا کم آوردید این بافت میتونید با دستتون هلش بدید عقب. کلا به همین صورت تکرار میشه. حتی اینجا هم همینطوره. 3 تا پایه ساده این داخل زده میشه، یه پیکوت، 3 تا پایه ساده یعنی 6 تا پایه ساده. اینجا هم همینطور و تکرار میکنید تا برسید به اول بافتتون. خب دوستان رسیدیم به آخر بافت. برای اتصال آخر بافتمون اینجا 3 تا پایه ساده رو که زدیم یه پیکوت میزنیم، سه تا پایه ساده دیگه
2 و 3 و به اولین زنجیری که زده بودیم قلاب رو میبریم داخل و نخ رو میکشیم بیرون و از اینجا خارج میکنیم. اینجا بافت ما تمام میشه. نخمون رو قیچی میکنیم و حاشیه کارمون اینجا تمام میشه. ببینید به این صورت. شما توی این قسمت ها به غیر از این دو قسمتی که روی این پایه ها بافته میشه، این 2 تا پیکوتا، اینجا شما باید 1 2 3 4 5 6 تا پیکوت داشته باشید. 1 2 3 4 5 6 تا پیکوت اینجا داشته باشید. این 2 تا که مال این قسمت بافتای بلندمونه و اینجا کنج هم ببینید. اینجا اگه با این بافت بلندمون در نظر بگیریم، اینجا شما باید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پیکوت داشته باشید. این کنج کار هم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا باید پیکوت داشته باشید. بافتمون تموم شد. این از حاشیه بافتمون. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.